السلام علیکم مهمانان ارجمند، بانوان، مادران گرامی قدر. من با مردها گپ ندارم، من امروز با شما گپ دارم. من نماینده مردهای زنکلان محله. با من باور کردن که من شما را به این جشن مبارک تبریک نموده به یک و یک شما صحتمندی و سلامتی تمنا میکنم. شما شادی کنیتان، خرسندی کنیتان. روز 20 فوریه هم خیلی جشن نشد. ما ها گوشه فراموشی با مانده بودیم. این همه جشن و همه روز برای زنها بوده است. ای شما واقعا سزاواری همین گونه روزها هستید. اصلا شما هم بعد گپ ندارم. زنهای ارجمند، شما باید مردکای دوست دارتون حرمت کنیتون. همین زنهای تاجیکستان زنهای نظر کرده خدا. 1 سال 12 ماه عید دارتون. ها؟ من یگان وای نمیگیم عید شما هر روزه. مثلا میریم به دنیای زیباگی، به دنیای تازگی، به دنیای زیباترین موجودات روی دنیا. زن، مادر، سایه شما ایسر فرزنداتون دور نگردد. همین است دعای ما مردان. شما همه روز عید دارتون، ما یگان گپ نداریم. ما راضی 100% الهی برکه یابتون. مثلا ببینید همه روز عید از شما همین سال با پرگی از شما سال 25 مچلش هم از شما. این سال شما سال مار. هر یک کابر. حال درباره اناکونداش من گپ نمیزنم. مردها تزیه من قبول کنید. سال 24 این مچله در تلویزیون میدیم، سال 25 قطعاً زندگی میکند. برای احتیاط کرده هر چیزی که میخواهند پیشکششون گردونید. زنهای ارجمند، من به شما یک پیشنهاد دارم. انوی مردو دوست دارتون حرمت کنیتون. مردک تاجیکستان ما کم موندگی. افزایش زن بلند، مردک کم. همیشه بروز با مردک کم، افزایش زن بلند. برای دوست دارتون مردکای. اگر همین خیلی اگر چی میگن به احترامی کنیتون، به اهمیتی کنیتون، مردک تمام ادا. انا با چیپته خریده $100 با موزه تماشا میریتون. انا با اونجا میگن که انا خیلی مخلوق نرینه بود، مادینه سرش خورد. اینجا نمور من میمرم. نمور کسلی بیماری. برای چی میموری؟ برای زنم میمرم. آدم برای زن میمورد. نمور. مبارک بودم کاکا. چی گپ شد؟ خیلی شد کار میکنه. کی؟ یانگت. مبارک شود. خدا مبارک. انا یا نونخور کم شد. کم شد. کار میکنه کاکا. چند تا زن. کجا موندی کار با؟ گای بدیا. یانگت بدیا. اینه. کاکا. میشد نی؟ هیچ بلا بشوا. زنو همش قریب در بدیا کار میکنه لکا. جای زور کار میکنه. اینه. مبارک باشه. مبارک شود. خیلی البته یانگت کار میکنه این طرف اون طرف ها. جست پیست سوسو. کار میکنه. نتیجه زور بگاه زور میبینی دست. نه همین کامera اومن خود نمیتا. کامera نکی باور کاکا همین هر شوا که نمی مقصد در می خوش میبینه. فقط در خوش فقط گپ میزنه. چی گپ میزنه؟ همین جست داشته فقط دوباره من میکنه، ماشینا را من میکنه، با باله بنیم برده ماشینا را من میکنه. فقط دیوانم کلاگیه. در می خوش فقط گپ میزنه. شو دخو. مرا میگه نشانته. کیه؟ زنم. کیه میگه؟ مرا میگه نشانته. چیزی داری نشانته. اینه. بعد شما؟ نشان میدی؟ میگم چی را نشان بدم؟ میگه اوچا توتا. تو فهمم وای با؟ گفتم آخه من شوهرت میشم. میگه فرق نداره. قانون در نزد همه برابره. انا خیلی نخبت نشانته را نشان میدم. بندگی در اوجا تالون نیست کو تالون کجا دای؟ تالون نداریم. دارم آخه. بعد نشانتی آخه دایم نشان میدم همش از شکوف کرده اکا. خدای. ای نتیجه نباشد کو یا مسئله دوستانه میچیم. یانگه پریود گیر. کجا؟ ورزاب. چی با؟ ورزاب جای از کامیرا نیست. کوه درخت. من دوباره رفتم اومدم معامله همین که زور رفته کی؟ میگیرن روی صفحه. هم جون یانگه میدم.
هم استراحت نکند یانگا هم نتیجه خوب کردی بگه خانه می بیا تمام بکن تمام میبریم اونجا میبریم طرفی ورزابه بله جشن مبارک اگه عزیز جشن مبارک ما میریم از قفای کاروباری خودمان واقعا جشن مبارک شود جنت که رضای مادران است در زیر قدوم مادران است زی زن مادر عالیه حسن و زیبایی و مهر دنیای سرشار از محبت و صداقت آن که از عرش و سما بالاتر است مادر است و گنج والا گوهر است مادر تو مرا عمر جان و جگرم گفتی شعر و غزل شیرین شب تا سحرم گفتی شینی سر گهواره من گریه و تو زاره آرام بشو گفتی ای شیری برم گفتی قند و عسلم گفتی زیبی بغلم گفتی شهد و شکرم گفتی ای تاج سرم گفتی با جنبش گهواره با شیر تو آواره شو تیز کلام گفتی شو بال و پرم گفتی با لحنی مهین الله گفتی همه شب مادر زنهار نبین خاری با چشم ترم گفتی شادی و نشاطی دهر اندر بغل مادر لبخند زنم از شوق نوری بسرم گفتی شبها بکنم تا خواب افسانه دوری نایاب بیدار شوم از خواب نقلی اثرم گفتی طفلی بگذشت آنگه خردی به میان آمد اصل و نسبم گفتی عالی گوهرم گفتی چون رستم دستانت اجداد نیاگانت با ننگ بشو گفتی پندی پدرم گفتی هرگاه تو را دیدم همه دنیا را از شادی و خرسندی شمس و قمرم گفتی ایام جوانی شد دوری همدانی شد مکتب روان کردی زیر و زبرم گفتی وقتی که کلان گشتم آزاد جوان گشتم دستور و دعا دادی خوش را پسرم گفتی علم و عمل آموختم فضل و مثل آموختم دانا پسرم گفتی هم سیم و زرم گفتی ای کانی پر از گنجم دنیای غم و رنجم من از تو نمی رنجم چیزی اگرم گفتی فرزندی کلانم تو پیوند به جانم تو دربان درم گفتی حامی ببرم گفتی عمر مددم کردی والا ادبم کردی از صدق دعا مادر وقتی سفرم گفتی فیض و ثمرم گفتی زیری نظرم گفتی سلطانی برم گفتی لختی جگرم گفتی بنویش نهانی شعر از زندگیت مادر افشا چو بشد این راز تو شاه پرم گفتی